به نام آن که در بدایت بدایت همه چیز و در نهایت نهایت همه چیز اوست. ای خدای پاک و بی انباز و یار، دستگیر و جرم ما را درگذار. یاد ده ما را سخنهای رقیق، کان به رحم آرد تو را ای خوش رفیق. گر خطا گفتیم اصلاحش تو کن، مصلحی تو ای تو سلطان سخن. کیمیا داری که تبدیلش کنی، گرچه جوی خون بود نیلش کنی. این چنین میناگری ها کار توست، این چنین اکسیرها ز اسرار توست. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. از دعاهای حضرت موسی علیه السلام است. میفرماید خدایا سینه مرا باز کن، کار مرا بر من آسان کن، عقده ها را از زبان من بردار، تا مردمی که مخاطب من هستند کلام مرا بفهمند و تفقه کنند. گفت یا رب شرح صدرم کن عطا، سینه ام را باز گردان ای خدا. خواهم از لطف و کرم احسان کنی، کار را از بهر من آسان کنی. ویژه من مهر خود را ساز کن، عقده را تو از زبانم باز کن. عقده بکشا از زبان و کار من، تا بفهمن این و آن گفتار من. خدمت همه شما سروران گرامی درود و ادب و احترام دارم. حضور همه شما رو در این محفل روحانی و معنوی گرامی می دارم. همینطوری که استحضار دارید، موضوع سخن ما در روزهای گذشته با قرآن در رمضان بود که سوره مؤمنون را گفتگو می کردیم. مجموعه از آیات است که خداوند صفات انسانهای مؤمن را ذکر می کند. ابتدا در مورد ایمان و مؤمن مباحثی را ارائه دادیم و گفتیم که مؤمن اون کسی است که امنیت بخش است. چشم او امنیت دارد، دست او امنیت دارد، رابطه با او امنیت دارد و بیزینس با او امنیت دارد، روح او امنیت دارد و معنای ایمان رو در معنای عرفانی و برهانی و قرآنی خدمت شما عرضه کردیم. پس از آن پرداختیم به این که گفتیم انسان در حالت بهنجار یا ارتباط با خدا دارد، یا ارتباط با خود دارد، یا ارتباط با انسانهای دیگر، یا ارتباط با طبیعت. این چهار رابطه رو توضیح دادیم و در این آیاتی که صفات مؤمنین را خداوند ذکر می کند به این روابط اشاره می کند. الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کسانی که در ارتباط با خدا خشوع دارند. خشوع صفت قلب است، یعنی قلب اینها و روح اینها به یک طمأنینه، به یک سکینه، به یک آرامش، به یک نشاط، به یک عشقی رسیده است که نتیجه اون عشق اقامه صلات است. اقامه صلات هم مقصود نماز خوندن نیست. اقامه صلات غیر از قرائت نماز و خواندن نماز است. صفت بعدی که خدمتتون توضیح دادم، والذین هم عن اللغو معرضون، اینها کسانی هستند که در ارتباط با خودشون دنبال لغو نیستن، یعنی زندگی اونها بیهوده نیست. اینها هدفدار و هدفمند و صاحب علت غایی هستند. در زندگی خودشون غایتی دارند که به زندگی اونها معنا میدهد. آیه سوم را که خدمتتون توضیح دادم جلسه گذشته، این آیه ارتباط مالی انسانها رو بیان میکند. ابتداعا والذین هم للزکات فاعلون، مؤمنین کسانی هستند که فاعلند نسبت به زکاتشون. قرآن میفرماید فاعلند نسبت به زکاتشون. زکات هم مقصود زکاتی نیست که در حوزه های علمیه تو رساله ها نوشتن. زکات فقهی با زکات قرآنی فرق میکنه. زکات از کلمه زکوه است. زکوه رفته به باب تفعیل. باب تفعیل دو مصدر دارد، یکی تزکیه
یکی زکات، دو معنا دارد کلمه زکات، یکی معنای رشد و دیگری معنای تطهیر و پاکی. در زبان عربی وقتی که زراعت را، زراعت وقتی که رویش پیدا میکنه، عرب ها میگن زک از زر، یعنی زراعت رویش پیدا کرد. وقتی که سمپاشی میکنن میگن زک از زر، یعنی زراعت رو ما تطهیر کردیم. انسان باید رشد بکند و باید تطهیر بشود. اگر انسان بخواد رشد بکند و تطهیر بشود، به قول مولانا میگوید که عرض کنم که جان کشیده سوی بالا بالها، تن زده اندر زمین چنگالها. جان کشیده سوی بالا بالها، انسان اگر بخواد بالا برود و سودای سربالایی داشته باشد، باید بتواند از این تعلقات خودش رو نجات بده، و وقتی که نجات پیدا کرد از این تعلقات تطهیر میشه. بنابراین زکات یعنی این که من بتونم عبور بکنم، من بتوانم این زنجیرها رو، این علقه‌ها رو، این تعلقات رو یکی پس از دیگری دفع و رفع بکنم تا بتونم پرواز بکنم، اون قل و زنجیر رو از دستم باز بکنم. که اینجا مهمترین مسئله در زندگی انسان مسئله مالیه، مال، مالیت، ثروت، این که انسان ها حب به ثروت دارن. و بنده قبلا 7 پدیده رو ذکر کردم که انسان ها در دنیای امروز نسبت به این 7 پدیده مقایسه و مسابقه دارن: مقوله ثروت، مقوله شهرت، مقوله قدرت یعنی قدرت سیاسی، حیثیت اجتماعی، عرض میکنم خدمتون جاه و مقام، علم اکادمیک. اینها مقولاتی بودن که قبلا عرض کردم انسان ها دائما در حال مقایسه و مسابقه در این 7 مقوله هستند: شهرت و قدرت و ثروت و حیثیت اجتماعی و جاه و مقام و شهرت و علم اکادمی. در اینها دائما انسان ها دارن مسابقه میدن. اینجا معنویت نقشش این است که انسان کم بسنده بکند به دنیا و مشمول اون جمله پیامبر نشه که فرمودن حب به دنیا، یعنی حب به دنیا یعنی همین مسابقه دادن تو این 7 رأس و کل خطیئه، رأس تمام خطاها، تمام ضربه ها، تمام ظلم ها، فقر ها، محرومیت ها برمیگردد به همین اینجا. خب چون امروز مصادف است با روز شهادت امیرالمؤمنین حضرت علی علیه السلام، امامی که گوته شاعر آلمانی میفرماید نمیدانم چرا نمیتوانم علی را دوست نداشته باشم، و جورج جرداق مسیحی میگوید ای روزگار چه میشد اگر در هر قرن یک علی با زبانش، با قلمش، با منطقش، با عدالتش، با احسانش به بشریت ارزانی میداشتی و دیگران و دیگران که خواستند عرض ارادتی به ساحت علی ابن ابی طالب بکنند. و مولانای خود ما که میگوید که سجدگاه هر نبی و هر ولی نسبت به علی مرتضی اظهار ارادتی که مولانا دارد، در رابطه با همین موضوع قرآنی بخشی از وصیت‌نامه امیرالمؤمنین رو من میخوام خدمتون گفتگو بکنم در ارتباط با همین مسئله مالی، که ما باید به این زکات به عنوان یکی از اضلاع وجودی انسان توجه بکنیم، که میفرماید والذین هم للزکات فاعلون. حضرت علی علیه السلام 3 وصیت دارن. یک وصیت دارن در بستر شهادت که همین روزها این وصیت رو من براتون نوشتم، اگر فرصتی شد در انتهای صحبتم اون وصیت رو هم یک قرائتی میکنم. اما یک وصیت دیگری هم دارن، یعنی 2 دیگه وصیت دارن. یک وصیتی دارن که وصیت عرفانیه، وصیت باطنیه، وصیتی است که به اون وصیت گفتن منشور تربیت. حضرت علی اون اسم اون وصیت رو گذاشتن اصلا منشور تربیت. اون به امام حسن مجتبی است اون وصیت، و بسیار بسیار پر مغز و پر معناست که در حدود 40-50 جلسه من این وصیت رو، فرازهایی از این وصیت رو، من تفسیرش رو خدمتون عرض کردم. اگه محبت کنین خانوما بشینن،
در 30-40 جلسه من این وصیت رو خدمت شما عزیزان یعنی دوستانی که در آکادمی فرهنگی مولانا حضور داشتن عرض کردم. حالا اون قسمتی که اصلا من ورود بهش نکردم و ارتباط با این آیه شریفه دارد که قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، تا میرسد به این والذین هم للزکات فاعلون. امیرالمؤمنین در یک وصیتی که به ما میکنن، یعنی ما داریم این وصیت این پدر معنویمون رو بررسی میکنیم. همه انسان‌ها یک پدران معنوی دارن، پدران فرهنگی. در همین ایران ما پدران فرهنگی داریم. سعدی پدر ماست، فردوسی پدر ماست، اینا پدران معنوی ما هستن. حضرت ابراهیم را خداوند میگه این پدر امتهای بزرگ است. مثلا میگن ادیان ابراهیمی، مسیحیت، یهود و اسلام جزو ادیان غربی است، جزو ادیان ابراهیمی است، برخلاف ادیان شرقی. حضرت ابراهیم را پدر فرهنگی خودمون میدانیم، چون هر انسانی سه پدر دارد: پدری که او رو به دنیا آورده، من ولدک، پدری که به او اجازه ازدواج داده، پدر زن یا پدر شوهر، و پدری که به او علم داده است و به او آگاهی داده است. و ملا صدرا میفرماید خیر الآباء من علمک، بالاترین و بهترین معلم تو همون پدر علمی توست، چون پدر خانوادگی تو رو آورد پایین، یعنی انا لله رو تحقق داد، و این پدر باید زحمت بکشه و انا الیه راجعون را تحقق بده، یعنی اون مسئول قوس نزول بوده، حالا این باید ببره بالا. بالا رفتن خب خیلی مشکله، پایین اومدن سنگریزه هم از بالای کو قلل میخونن میان تایی دره. اما اگر شما بخوای برخلاف جاذبه زمین حرکت بکنی و بری از این کتل و از این گردن بالا بری و این مراحل را طی بکنی، بسیار سخت است. قرآن هم در سوره بلد میفرماید فلق تحمل عقبه، چرا شما از عقبه بالا نمیرید، یعنی از اون گردنه ها بالا نمیرید. گردنه هایی وجود داره تو زندگی، شما باید از اون گردنه ها بالا برید. بنابراین در اینجا علی علیه السلام به امام حسن مجتبی، یعنی به ماها میفرماید که فسع فی کدحک، کدح یعنی همون تلاش و رنجی که توی معیشت و بیزینس شما دارید. انسان ها نگران دنیاشون هستن، نگران بیزینسشون هستن، نگران فرزندانشون هستن، نگران این اختلافات طبقاتی، این تبعیضاتی که در عالم وجود داره هستن. حضرت علی میفرماید باید تلاش بکنی، انسان باید تلاش بکنه و کار و کوشش و مبارزه از عناصر اصلی ایمان هستش. و در قرآن وقتی خداوند به پیغمبر اکرم میفرماید که آیا ما سینه تو را باز نکردیم، الم نشرح لک صدرک و وضعنا عنک وزرک، ما بار سنگین را از روی دوش تو بر نداشتیم، الذی انقض ظهرک، که داشت پشت تو را خم میکرد، فان مع العسر یسرا، با هر سختی آسانی است، ان مع العسر یسرا. بعد آخرش میفرماید حالا که با هر سختی آسانی است، نه بعد از هر سختی آسانی است. میگن یه چند روز بخور نون و تره، یک عمر بخور نون و کره، نه اینو نمیگه قرآن. قرآن میگه با هر سختی آسانی است، بعد میگه حالا که با هر سختی آسانی است، فاذا فرغت فانصب، اصلا اوقات فراغت نباید داشته باشی، به مجرد اینی که تو فارغ شدی خودتو به یک کاری بنداز، خودتو به یک رنجی بنداز و حرکت بکن و جوهره خودتو نشون بده. در اینجا حضرت علی میفرماید تلاش بکن، ولی حواست جمع باشه. تو این تلاشی که میکنی جاذبه های ثروت تو رو میکشونه و تو به مسیری میری که مسیر شقاوتته، یعنی استراب پیدا میکنی، آرامش تو از دست میدی و شروع میکنی گنج درست کردن. جلسه قبل اون آیه قرآن رو خوندیم که خداوند میفرماید والذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها فی سبیل الله فبشرهم بعذاب الیم. در اینجا حضرت علی میفرماید مواظب باش گنجینه و مخزن برای دیگران نباشی، یعنی خودت آسایش تو به هم میریزی و دچار استراب میشی و حتی خطا میکنی، امضای نابجا میکنی، دروغ میگی، یه جنسی رو قشیه درش میکنی، یعنی جنس رو خیلی بهتر از اونی که هست نشون میدی. وقتی که میخوای بخری میزنی تو سر مال، وقتی میخوای ماشین رو بخری میزنی تو سر مال، وقتی میخوای بفروشی، عرض بکنم که مرتکب این خطاها میشم من و همینطور کم فروشی میکنم، اما همه اینها برای این استش که برای دیگران من قرار بدم.
و حضرت علی میگه وصیت من به تو این است که کم بسنده بکن ولا تکن خازنا لغیرک، برای غیر یعنی برای بچه هات، برای کسایی که بعداً میخوان این ارثو بخورن، عرض کنم خازنا لغیرک، تو مخزن برای دیگران نباش. این یه بحثی است که دقیقاً درس قناعت، درس مناعت و درس کفاف را به انسان میدهد که انسان اهل قناعت باشد، اهل کفاف باشد، کم بسنده بکند به دنیا. فرمان زکات هم گفتیم که اگر من کم بسنده بکنم راه رشد پیدا میکنم، راه رهایی پیدا میکنم. و اینجا قطعا در کنار این زکات، کسانی که زکات نمیدن یا کسانی که از این مال نمیتونن چشم بردارن، اینها نگران رزقشون هستن و یه بحث توحیدی در اینجا مطرح میشه و قرآنی به نام رزق. ما اصلا یک بحثی داریم به نام توحید در رازقیت و از کودکی به ما آموزش دادن که خدایی هست و خداوند رازق شماست و ما من دابتن، آیه قرآنه، و ما من دابتن الا علی الله رزقها. عرض میکنم که هیچ جنبنده ای نیست، اصلا میگه و ما من دابته، نمیگه هیچ انسانی، دب ید و بو یعنی جنبید، داب یعنی جنبنده، و ما من دابته هیچ جنبنده ای نیست الا و علی الله، یعنی برگردن خداست. مثل که شما بگید که هیچ کس اینجا نمیاد مگر اینکه بر به عهده منه که ازش پذیرایی کنم. مثلا شما میگید من از همه شما پذیرایی میکنم، به عهده منه، برگردن منه، و ما من دابتن الا علا میاره، الا علی الله رزقها، یعنی بر خداست رزقه. خب این تعالیم، تعالیم معنوی، تعالیم عرفانی باطنی، مولانا هم اشاره میکنه که انسان لازمه توکلش به خداوند این است که نسبت به رزقش نباید نگران باشه. خب حالا این بحث مفصلی دارد. علی علیه السلام در یه فراز دیگه تو این وصیتش میفرماید و علم یا بنیه، ای پسرکم، بنیه یعنی خیلی دوستش داره، و علم یا بنیه ان الرزق رزقان، رزقی که تو میگی این رزق بر دو قسم است، رزق تطلبه، رزقی که عرض میکنم که تو او رو طلب میکنی، یعنی باید بدوی تلاش کنی تا اون رزق رو به دست بیاری، و رزق یطلبک، اما یه رزقی است که ندویده میاد به سمت تو، یه رزقی است که تو اصلا احتیاج به تلاش نیست، ندویده، تلاش نکرده، مجاهدت نکرده، اون رزق میاد به سمت تو. و رزقون یطلبک فان انت لم تعته اتاک، یعنی این مطلب خیلی قابل توجهه که در اینجا امیرالمؤمنین علی علیه السلام میفرماید که یه رزقی است که میاد به سمت تو، و از اون ورم میگه ولا تکن تو خازن برای دیگران نباش، یعنی از یک طرف میگه نگران رزقت نباید باشی، و از طرف دیگر اون حرص را و اون بخل را، یعنی هر دوی اینها، اون حرص و بخلی که چند روز پیش عرض کردم، سرمایه دار نمی شود مگر از طریق حرص، مگر از طریق، خیلی سخته که آدم پولدار بشه، اگه بخواد پولدار بشه باید حرص بزنه و باید بخل و خساست به خرج بده. و کسانی که مؤمنن در کنار این زکات، این بحث مطرح میشه که اینها اهل کفافن، و اگر بیشتر از حد کفافن به اونها برسد، اینها انفاق میکنن، انفاق میکنن. و امیرالمؤمنین میفرماید اگر هم میخوای انفاق بکنی در زمان حیاتت، ببینید در روایات ما داریم که شخصی به پیغمبر اکرم وصیت میکنه که بعد از مرگ من تمام این ثروت من رو بین مردم و بین فقرا تقسیم کن. پیغمبر هم عمل کردن، وقتی که ایشون فوت کردن پیغمبر آمدن تمام اموال این فرد رو تقسیم کردن، آخرش مون به یک دونه خرما تو انبار ایشون باقی مونده بود، همه خرما ها رو که دادن یه دونه خرما. پیغمبر اکرم فرمود ایها الناس صبر کنید، این یه دونه خرما رو نگاه کنید از مال این آقا، اگر این شخص در زمانی که زنده بود همین یه دونه خرما رو در راه خدا انفاق میکرد، ارزشش پیش خدا بالاتر و بالاتر از آن بود که الان تمام ثروتش رو در راه خدا دیگران برای او دارن میدن در زمان حیاتش. یعنی که میگه کفاف، دقیقاً این انسان به این شکله. باز در همین وصیت‌نامه، حالا نمیخوام بحث طولانی میشه، حضرت علی به امام حسن میفرماید یا بنیه، ای فرزندم، دو کار رو انجام، هیچ وقت چیزی رو برای بعد از خودت قرار نده. اصلا این جمله است که به امام حسن میگه چیزی رو برای خودت قرار نده. چرا قرار ندم؟ دلیل میاره، میگه برای اینکه
مخصوصا اگر شما تو روابط پیچیده اقتصادی به دروغ بیفتی، خدای نخواسته، یا به عرض میکنم که مجبور بشی چیزی را که خواسته تو نیست بگی و پولی را کسب بکنی و سرمایه رو برای خودت ایجاد بکنی، تو رفتی در مسیر شقاوت، یعنی یه مقداری تو از اون اصل دور شدی، استراب پیدا کردی، اون مطلوبهای روانشناختی صدمه خورده، اما این مسابقه رو انجام دادی. وقتی که میمیری، اون کسی که این مال تو را برمیدارد یا در مسیر خدمت به خلق و عبادت خدا صرف میکنه یا در مسیر شیطان و شیطنت خرج میکنه. اگر در مسیر سعادت خرج بکنه، تو به شقاوت رسیدی ولی دیگری داره به سعادت میرسه، و اگر در مسیر شقاوت خرج بکنه، تو در شقاوت او شریک هستی. و این رو شما داشته باشید که قاعدتا ثواب یعنی اونی که من با خودم میبرم و خودم میشوم ثواب، نه ثواب آنیست که بعداً برای من میفرستن. ثواب اونیست که یا قبل از این که شما بری میفرستی، یا با خودت میره، یا خودتی. این ستاست دیگه، چیز دیگه ای نیست. یعنی شما که الان اینجا میخواید مسافرت کنید، تشویرید ایران، یادت هست که چمدونتو میدید به یه نفر، میگید چمدون منو ببر من بعدم میام. این درسته. یا اینکه چمدون رو با خودت میبری، اما در امور معنوی اینو نداریم که تو بری بعد چمدونتو بفرستم، اصلا امکان نداره. توجه فرمودید؟ یعنی این ثواب بعدن نمیاد، این ثواب خود منه، با من میره. آیه قرآنه، یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، تقوا داشته باشید، پاک باشید. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، هر نفسی باید مراقب باشه چیزی رو که برای فردای خودش میفرسته. خب این برای فردای خودش میفرسته یعنی چی؟ برای فردای خودش میفرسته یعنی تلاشی که من اینجا میکنم همین الان باید انفاق بکنم، همین الان باید تقسیم بکنم، نه اینکه من بمیرم و سر قبر من دعوا بشه سر اینکه اینو کی باید ببره، اونو کی باید ببره. و بعد در مسیری که حضرت علی میگه، حالا ما داریم از مکتب امام علی داریم درس میگیریم، کنین حضرت علی چه جمله‌ای میگه، براتون نوشتم اینا رو. عجب تو، من تعجب میکنم، امیرالمومنین میفهم من تعجب میکنم، للبخیره، این آدم چیپ و بخیل را که یستعجل الفقر الذی منه هرب. خیلی زیباست، میگه این فرار میکنه از، عرض میکنم که این فرار میکنه از فقر ولی عجله میکنه به سوی فقر، یعنی به همون فقری که داره ازش فرار میکنه عجله داره به سمت همون فقر. یعنی همین الان که من دارم و نمیدم فقیرم، من فقیرم و من در نهایت عریانم، همین الان ندارم چون دیگه رزق من نیست، اونی که تو بانکه که رزق من نیست، من ازش بهره ای نمیبرم، بهره همان است که الان دارم میبرم، در زمان حال دارم میبرم، اون دیگه بهره من نیست. بنابراین حضرت علی علیه السلام میفرماید عجبت للبخیل یستعجل الفقر الذی منه هرب. اون داستان قوم سبع رو براتون گفتم که مولانا میگه که وارد، اینو گفتم خیلی گفتم، وارد شهری شدم و دیدم مردم سه گروه هم، یکی کسانی که کورن اما دور رو میبینن، کسانی که کرن اما صداهای دور رو میشنون، کسانی که لباسهای بلند دارن اما عریانن. بعد میگه اینا نشانه و سیمبل سه تا شخصیت است، شخصیتی که کور است اما دور را میبیند، یعنی عیبای خودش رو نمیبینه، عیبای دیگران رو میبینه، صداهای دور رو میشنوه اما صداهایی که نزدیکشه نمیشنوه. و دسته سوم کسانی که لباساشون بلنده اما لختن، یعنی واقعا لباس چقدر حساب بانکی داره این شخص. وقتی که فوت کرد در ایران، شخصی که بند شاهدش بودم 60 سند منگوله دار از املاکی که داشت از تو گاوصندوقش در آوردن، ولی دعوا و سر اینه که اینو بهشت زهرا دفنش کنن یا حضرت عبدالعظیم، چون اون موقع که من یادم هست 100,000 تومان حضرت عبدالعظیم گرونتر بود اگه می‌خواستن اونجا دفنش بکنن، و وصیت کرده بود منو در حضرت عبدالعظیم دفن بکنن، ولی وراست دعوا می‌کردن گفتن اونجا ارزان‌تره. به این مرحله انسان میرسه، توجه فرمودید؟ حالا ممکنه احترامم بزنم، ولی بحثی که در اینجا مطرح است این است که حضرت علی میفرماید عجبت للبخیل یستعجل الفقر الذی منه هرب و یفوته الغنى الذی ایاه طلب، و غنا و ثروتی که باید بهش برسه رو داره از دست میده. و این چه آدمیه؟ این خیلی اصلا این رزق و روزی نداره.
فیعیش و فی دنیا و عیش الفقرا، این مانند آدم های فقیر تو دنیا زندگی میکنه چون قدرت خرج کردن نداره. و یحاسب و فی الاخرت حساب الاغنیا، اما روز آخرت محاسبه که باش میکنه حساب ثروتمنداست. بدبخت بیچاره توی دنیا چجوری زندگی کرده؟ مثل عرض میکنم خدمتون که فقرا. خب توجه داشته باشید به این مطلبی که بنده عرض میکنم، و اون مطلب این استش که این رزق و روزی که امیرالمومنین در اینجا در این وصیت‌نامه‌شون میفرمایند، در یه فراز دیگه هم حضرت علی میفرمایند اصلا رزق بر عهده همین رزقی که رو همین بعد رزقی که اون رزق میاد به سراغ تو، و رزق مقدر در کنار این مسئله خیلی مهمه که اینها در آموزه‌های دینی ما گفتن رزق مقدر است، رزق تقدیر شده است، و هر آنچه که ما تصور بکنیم بر عهده الهی است و بر گردن خداوند است. خب توجه داشته باشید در قرآن وقتی که این عرب ها دختران خودشون رو و پسران خودشون هم زنده بگور میکردن، یعنی هم دخترها رو زنده بگور میکردن به خاطر ننگی که احساس میکردن، چون عرب ها بیشتر اینا میجنگیدن تو جنگ ها از بین میرفتن، دخترهاشون رو میفروختن، زناشون رو اجاره میدادن، اینا بوده دیگه در اون زمان که زن مالکیتی نداشته و زن جزو میراث بوده و مثل کاسه و کوزه و بشقاب و گلیم به هم دیگه عرض کنم که تو میراث میرفته، این عرب فکر میکرده اگه من تو جنگ بمیرم سه تا دختر دارم، دخترامو میارن، چند تا زن دارم، بعد میگن که این چهار تا کاسه داره، نمیدونم پنج تا گلیم داره، مثلا 13 تا مزرعه گوسفند داره، 8 تا گاو داره، حالا سه تا دختر داره، 4 تا هم زن داره، اینا رو این دخترای من تو دستای اینا، بنابراین اینو زنده به گورش میکنن، یا اینکه پسرانشون رو هم زنده به گور میکردن. این هست دیگه در بعضی از البته اقوامشون به خاطر فقر، به خاطر فقر خدا حالا اینا که به خاطر فقر بوده برای چه قصه میخوردن؟ میخوردن که نکند که اینا بزرگ شن ما نتونیم اینا رو اداره بکنیم، ما اینا رو از فقر اونا میترسیدن، از فقر بچه هاشون. بعضی هاشون هم بودن نه، میگفتن اگه اینا بزرگ شن مال ما رو میخورن، به خاطر خودشون ناراحت بودن، به خاطر فقر خودشون. خداوند در قرآن میفرماید ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق، نکشید فرزندان خودتون رو از خطر فقر. حالا نگاه کنید، نحنو نرزقکم و ایاهم، ما شما را روزی میدهیم و اونها رو. این دو جای قرآنه، یک جا میگه نحنو، اول خدا نگاه کنید، اول خدا میگه کم بعد میگه اونا، یعنی یه جای دیگه قرآن میگه هم و شما، یعنی یه جا اول میگه شما رو روزی میدم بعد اونا رو، این برای کسایی است که برای خودشون نگرانه. یک جا میگه نحنو نرزق و هم، اونها رو روزی میدم و ایاکم، برای کسایی که نگران بچه هاشون هستن. چقدر با قاطعیت خداوند این مسئله رزق را مطرح میکنه. خب در اینجا جناب سعدی میاد یقه منو میگیره، میگه این شعر رو توجه بکن، یکی طفل دندان برآورده بود، پدر سر به فکرت فرو برده بود، که من نان و برگ از کجا آرمش، مروت نباشد که بگذارمش. خب دیگه بچه به دنیا اومده بود، این بابا هم ناراحت بود، آقا این همه خرج. و الان در ایران یه بحثی هست که اصلا بعضی از فیلسوفان بحث میکنن که اصلا بچه دار شدن حرامه، برای اینکه شما به چه اجازه ای میخوای این بچه رو بیاری سر این سفره ای که این آقایون علما برای ما پهن کردن؟ برای چی؟ چجوری میتونه این بچه بیاد سر این سفره که هیچی سر این سفره نیستش؟ بنابراین حرام اگه بخوای بچه دار بشی. حالا اون قضایایی که بحث میکنند و اینها، و عرض میکنم که مروت نباشد که بگذارمش، چو بیچاره گفت این سخن نزد جفت، وقتی خانومش نشسته بود این حرف زد که حالا برای این بچه چه کار کنیم، نگر تا زن او را چه مردانه گفت، زنش جوابشو داد، مخور حول ابلیس تا جان دهد، همان کس که دندان دهد نان دهد. این رو سعدی میگه. خب تواناست آخر خداوند روز، که روزی رساند تو چندین مسوز، نگارنده کودکم در شکم، نویسنده عمر و روزی است هم. این آیات قرآن هم براتون آوردم، ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقهم و ایاکم. این اینجا میگه اونها رو رزق میدیم و شما رو. در آیه بعدی میگه، این سوره اسراست، در آیه بعدی میگه ولا تقتلوا اولادکم من املاق نحن نرزقکم و ایاهم. این در سوره چی هست؟
در سوره انعام است. خب حالا ما میریم با جناب سعدی صحبت میکنیم، میگیم جناب سعدی هر آن کس که دندان دهد نام دهد و ما من دابت الا علی الله رزقها، هیچ موجودی نیست مگر اینکه رزقش برگردن خداست. پس این همه گرسنگان توی کودکان آفریقایی، این همه آدمهایی که خونه ندارن، این همه آدمهایی که تو آشغالا باید بگردن و پای مرغ جمع بکنن که آبگوشت پای مرغی برای بچه هاشون درست بکنن، این همه اختلافات طبقاتی و تبعیضات نژادی که در دنیا وجود داره، چگونه آدم میتونه این رو تحلیل بکنه؟ این بحث مفصلی داره، من نمیخوام فرار بکنم، ولی خب یه مرتبه اون وقت میشه سحر من هی باید این استدلال ها رو براتون ذکر بکنم. معاویه یه روزی بالای منبر همینطور هی مثل بنده البته هی راجع به رزق میگفت و هی میگفت غصه نخورید و ما من دابت الا علی الله و رزقها، هیچ جنبنده ای نیست. بله خب بله، این خانم یا این آقا رو بیرون. بله بله چیزی نبود، یک سگ بیچاره‌ای بود اومده بود اینجا دنبال رزقش. بله یک سگ بیچاره‌ای اومده بود دنبال رزقش، ناراحت نباش. بله و ما من داب، بله عنایت بفرمایید. عرض کنم معاویه روی منبر صحبت میکرد و ما من دابت الا علی الله و رزقها، آی مردم هیچ جنبنده ای نیست مگر اینکه رزقش برگردن شما باشد. یه نفر بلند شد گفت آقا شما درست میگید، و ما من دابت الا علی الله و رزقها، خداوند رزق همه ما رو گرفته اما تو خوردی، بیا پایین بذار رزق به ما برسه، اون رزق مقدر شده ولی تو خوردی، تو جلوش رو گرفتی. یعنی اون رزق مقدر، مگر حیات مقدر نیست؟ مگر زندگی مقدر نیست؟ خب یه عده میان مانع میشن. آیه قرآن رو شما ببینید، و من الناس بعضی از مردم هستن من یعجب و کقوله فی الحیات دنیا، که حرف زدن اونها توی دنیا شما رو به تعجب وادار میکنه، چقدر قشنگ این آقا داره صحبت میکنه، قوله فی الحیات دنیا، و وقتی هم که حرف میزنن و یشهد الله علی ما فی قلبه، هی خدا رو شاهد میگیرن، و هو علی الخصام، اونها بدترین انسان ها هستن، خیلی هم قشنگ صحبت میکنن، و هو علی الخصام، و اذا تولا، اگر اینها به ولایت و حکومت برسن، سعا فی الارض، اینها شروع میکنن لیفسده، فساد رو گسترش میدن و دو کار میکنن، و یهلک الحرث و نسل، کشاورزی رو از بین میبرن، نسل رو هم از بین میبرن، و مانع میشن انسان ها. به معاویه گفت بیا پایین، گفت بیا پایین تا اینکه این رزق مقدر به من برسد، به ما برسد. بله رزق هست، این رحمت جاری خداوند جریان دارد، اما شما اومدی صد گذاشتی جلو این رحمت جاری خداوند، جلو این رحمت جاری شما صد گذاشتی. حالا که صد گذاشتی، گرسنگی به وجود میاد، فقر به وجود میاد، یکی به خاطر یک مش برنج جون میده، یک کسی دیگه از پرخوری داره میترکه، و شکل‌های مختلفی که وجود داره. عرض میکنم خدمتون که من اینجا یه نکته ای رو قبلا گفتم خدمتون توضیح میدم. در مورد رزق باید به این مطلب ما توجه داشته باشیم. اولا رزق رو باید بیایم بگیم، وقتی که میگیم رزق یک مفهوم قرآنیه، آیا مفهوم رزق اطلاق میشه بر همه داشته های انسان و همه اون اموری که من اکتساب میکنم از هر طریقی که اکتساب بکنم، آیا اطلاق رزق بر اون میشه، یا اینکه نه رزق فقط بر امر حلال میشه؟ یعنی ما مفهوم رزق را که میگیم خدا مقدر کرده، رزق را باید محدود بکنیم، نه اینکه بگیم هر چی که من به دست آوردم الان منده برم تو لاس وگاس تو یکی از این قمارخونه ها بشینم و بعد بیام مثلا از تو قمارخونه بیام بیرون و چی شد یا 40,000 دلار بنده بردم اینا تو جیبم، این 40,000 دلار بنده آوردم، این همه رزق منه؟ اینو شما میگی رزقه؟ یا یه کسی راندخاری میکنه، یا عرض میکنم که میره معرفیش میکنه آقا رو، آقا جز متدینینن، آقا نمیدونم در کانادا سخنرانی را انداختن، آقا در روزه را انداختن. بله خب چیکار کنیم به این آقا؟ به این ارفاقی بکنید این قرازه های ایران خودرو رو که میخوام بفروشم بشین این آقا تو بازار بفروشه، این آقا در کانادا در سرزمین کفر پرچم اسلام رو به اهتزاز در آورده، یه نامه می نویسن که آقا این قرازه های ایران خود رو بدیم به این آقا، این آقا میره تو بازار میفروشه 500,000 دلار میاد تو حسابش، وقتی اومد 500,000 دلار اومد تو حسابش 20,000 دلار اینجا خرج میکنه، از یه فردم دعوت میکنه آقا بیا سخنرانی کنیم 20,000 دلار رو من بهش میدی، آقا اون 500,000 دلار اومد، فیلم برداری هم میشه، آقا این کارا رو کرده،
خب این رزقشه، آیا ما میتونیم بگیم این رزقشه؟ رزق باید محدود بشه، محدود بشه در معنایی که خدا مورد نظر او است، یعنی فقط در امور حلال. در امور حرام ما نمیتونیم اطلاق رزق بکنیم که آقا من رزقم رو به دست آوردم. معنای دیگری که برای بخشید نکته دومی که باید توجه بکنیم این است که مردم تصور میکنند که رزق یعنی خوراک و پوشاک و ساختمان و ماشین، همین. بنابراین من اگر استعدادم رو، نیروم و توانم و فکرم رو به کار گرفتم توی بیزینس و تو ماشین و توی خونه و اینا، رزق من گسترش پیدا میکنه، من دارای رزق بیشتری خواهم شد. و حالا که اینها غافلن که اینها همون نیرویی رو که دارن به کار میبرن دم رزقشونه، یعنی فکرشون رزقشونه، عقلشون رزقشونه، علم و دانشی که دارن رزقشونه، نیروی جوانی که شما دارید رزقتونه. بنابراین رزق ابعاد مختلفی از این جهت رزق حلال پیدا میکنه. به حضرت علی علیه السلام امر کردن که چرا عاقلان مانند جاهلان ثروتمند نیستن؟ یعنی شما میبینی که یک عاقلی، یه آدم درس خونده، هشتش گروه نوشه ها، اما یه نفر اصلا یه آدمی که اصلا از راه رسیده جاهلی، آقا چه کار کرد تو بازار تهران؟ از طریق حلال ها، از طریق حلال رفت. خب از حضرت علی علیه السلام سوال میکنن چرا این عاقلان مانند جاهلان ثروتمند نیستن؟ امیرالمومنین فرمیاد اونها عقلشون، فکرشون، دانششون که اونها انشراح صدر داده، به اونها آرامش داده، به آنها راه برون رفت از دنیا رو درس داده، اون رزقشون بسیار ارزشمندتر است از اون ثروتی که اون ثروتمند انباشته کرده. و یه انشایی میگفتن زمان قدیم توی مدارس، میگفتن چی؟ علم بهتر است یا ثروت؟ حضرت علی علیه السلام میفرماید علم و ثروت و هر چی ارزش برمیداری تو حساب بانکی، صفرات چیه؟ میاد پایین، یعنی ثروتت کم میشه. ولی علم و هر چی ارزش برمیداری بیشتر میشه، یعنی هر چقدر من بگم بیشتر میفهمم، بیشتر میدونم، هر مقدار بیشتر بردارم از اون اندوخته های علمی من، من شکوفاتر میشم. شما تضارب با من پیدا میکنیم، من بهتر میفهمم، من بیشتر میفهمم. بنابراین اون سرمایه ای که اونها دارن به نام عقل، نمیدونن اونم رزقه، اون علمی رو که آموختن اون رو هم نمیدونن رزقه. بنابراین در اینجا وقتی که ما در نظر میگیریم این رزقی که در اینجا بحث میشه، این رزق مجموعه نعمتهایی که در شکل مادی و معنوی و فکری و استعدادهای درونی من مطرح است. خب اگر من بخوام نگاه کنم با این تصویری که بنده خدمتون عرض میکنم، همیشه رزقها مقدره، هیچ وقت کسی با زرنگی نمیتونه رزقی رو اضافه بکنه. شما زرنگی کن رزقت اضافه بشه، میگه من زرنگی میکنم، فردا یه معامله میکنم، به جای $1,000 $5,000 در میارم، رزقم افزایش پیدا کرد یا نه؟ نه، افزایش پیدا نکرد. رزق افزایش پیدا نمیکنه، رزق مقدره. چرا؟ برای اینکه وقتی که من میخوام دنبال رزقی برم، امکانات مادی و معنوی و ارتباطات من محدوده. حالا این امکانات و ارتباطات مادی و معنوی من که محدوده، وقتی من دنبال یه رزقی میرم، من میام در حقیقت رزق اضافه نشده، من رزقی رو دادم، رزقی رو مصرف کردم، انرژی رو تبدیل به یه انرژی دیگری کردم، بنابراین چیز اضافه‌ای به دست نیاوردم. دقیقا مثل اینکه شما بگید مثلا انرژی حرارتی رو تبدیل کنیم به انرژی شیمیایی، خب انرژی همونه، انرژی سر جاشه. شما میتونید بگید انرژی در عالم ثابته، هیچ وقت این انرژی زیاد نمیشه. آقا انرژی حرارتی الان اینجا زیاد شد، بابا انرژی حرارتی زیاد شد از انرژی شیمیایی گرفتی، انرژی شیمیایی کم شد. شما عمرتو دادی، فکرتو دادی، ذهنتو دادی، رزقی رو دادی، یه رزق دیگری رو به ظاهر گرفتی، یه رزقی رو از دست دادی، رزق دیگری رو به ظاهر گرفتی. از اینجا بلند میشه مثلا میره کوکوکلم، میگه آقا جان اونجا بی حراج گذاشت، مثال دارم میزنم، ما حراج گذاشته، یه شلواری که مثلا اینجا میخرم $15 اونجا میخرم $10، این بدبختی بیچاره فکر نمی‌کنه این راهی که رفته، این عمری که گذاشته $5 می‌ارزه؟ بنابراین ما رزقامون رو نمی‌شناسیم. اگه انسان رزقاشو بشناسه، اون وقت می‌چسبه به این رزقاش. قرآن میگه چی؟ والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم به عصر، قسم به زمان، یعنی قسم به همین عمر شما که داره آب میشه، که امام فخر رازی گفت من نفهمیدم این که خداوند میگه انسان در خسرانه، نفهمیدم معناش چیه، اما یه روز از کنار
بازار رد می شدم، دیدم یه جوان یخی رو گذاشته تو فصل تابستون و هی داد می زنه مردم بخرید، کسی یخ نمی خرید و این یخش آب می شد می رفت توی جوب. اونجا فهمیدم این خسرانه. عمر ما مثل اون یخی است که داره آب میشه. عمر رو شما نمیتونید پس انداز کنید. میتونید پس انداز کنید. حالا شما بگو من 10 ساعت پس انداز کردم، امشب میخوام استفاده کنم. به جاش حالا به جای خوابم از اون 10 ساعت استفاده میکنم. عمر رو میتونید قرض کنید. آقا یه خود از اون عمرتون به من قرض بدید. میشه؟ شما یک ساعت به من قرض بدید. امکان نداره. نمیتونید بخری، نمیتونید بفروشی، نمیتونید اجاره بدی. هیچ کار نمیتونید بکنی. این عمر بالاترین بالاترین است. وقت طلا نیست. غلطه. باید بگیم طلا وقت است. یعنی طلا ارزشش پایین‌تر از وقته. اگر الان به من بگن که تو یک ماه دیگه وقت داری، تو الان آزمایش نشون میده از مرحله 4 عبور کرده سرطانت، یک ماه دیگه میره، دیگه وقت نداری، چقدر حاضری بدی که وقت بگیری؟ چقدر حاضری که بدی و وقت بگیر؟ اگه تمام طلاهای دنیا مال شما باشه، میگی من این طلاها رو میدم، من میخوام کنار این بچه‌م باشم، من میخوام کنار همین دوستانم باشم، حالا با هر تصوری ها، پس بنابراین وقت ما ارزشش خیلی بالاست و ما این وقت رو همینطور بخشنده هستیم توی وقت و عمر و زندگیمون. و یه مرتبه توی مجلس شما میبینید 4-5 ساعت نشستن جوک میگن و میخندن و وای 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 از این ور از اون ور رو نمیدونم به این شکل و به اون شکل. آقا شما توی این مجلس نشستین چی گفتین؟ خب بابا همون حرفای شما رو ما میزدیم. ای شما چقدر بی ادب و بی تربیت هستین که حرفای ما رو میزنید. بله عرض میکنم خدمتتون که این عمرش تلف میشه، رزقشو داره میده دیگه. اون وقت اون کسی که رفت عمرشو داده پول بیشتری به دست آورده. ما فکر میکنیم چون رزق یعنی پول و رزق عمر نیست و این محاسبه رو نمی کنیم، میگیم آها اون رزقش بیشتر شده، در حالی که اینطوری نیست. حالا شما چی رو میخوای جای چی بدی؟ آزادی. این انرژی ثابته. میخوای انرژی حرارتی بدی تبدیل به شیمیایی بشه یا شیمیایی رو تبدیل به حرارتی بکن؟ میخوای معنویتت اضافه بشه یا میخوای ماشینت قشنگتر بشه؟ میخوای پرده های خونت رو وقتی که ببینن بگن واه یا واب یا اینی که نه، تو میخوای یه آرامش و یک استراحت و یک امیدی در دلت باشه. اونو میخوای. کدومو میخوای؟ میخوای مطلوبهای روانشناختی رزقت باشه یا میخوای که عرض کنم که مطلوبهای مادی رزقت باشه؟ هر کدومو دلت بخواد میتونی انتخاب بکنی و خداوند میگه شما آزادید. خب این دیگه بحث من در این قسمت مکمل بحث زکات. من یه سری آیات رو یعنی یه سری اشاره هایی فقط میکنم که در قرآن ما انواع رزق داریم. اولا در بعضی از آیات قرآن خداوند میفرماید رزق های آسمانی و رزق های چی؟ زمینی. آسمان در قرآن یه معناش یعنی همین جهان بالا سر ما، جهان بالا سر ما رو میگن آسمان. ما آسمانی که نداریم که، ما خودمونم بارها گفتم ما خودمونم رو آسمونیم الان دیگه، ما کره زمین رو آسمونیم، ما آسمون نداریم که. آسمانی یعنی بالا سر، از بالا سرمون رزقی میاد. اما یه معنای آسمان، آسمان معنویته، یدبر الامر من السما. وقتی که مفرد میاد تو قرآن سما، معمولا سما مفرد یعنی آسمان معنا. سماوات ولی همون نردبان آسمانی که مولانا میگه، اون آسمان آسمان مادی نیستش که ما نردبون بریم مثلا سوار یک اسپوتنیک بشیم به سرعت نور حرکت بکنیم. مگه میتونیم بریم آسمون ها رو طی کنیم؟ آسمون پایین دم دست یعنی کیهان و کهکشان پایین دم دستی رو گفتن 1067 میلیون سال نوریه. 1067 میلیون ضرب در 365 روز ضرب در 60 دقیقه ضرب در 60 ثانیه ضرب در 300 هزار کیلومتر قطر پایین ترین آسمون میشه. ما میتونیم بریم؟ آخه این چه؟ پس اون آسمون یه آسمون ها نیست. اون آسمان یه آسمان دیگری است. اون یه عالم دیگری است. خب رزقهای مادی داریم، رزقهای معنوی داریم. خب بله همین عرض کردم دیگه. رزق یه نفر آرامشه. اه این چه آرامشی من دارم. این رزق دیگه. رزق یه نفر میگه آقا من عبادت خوب میکنم، هر موقع میخوام عبادت بکنم راحت میتونم اتصال برقرار کنم. چه رزقی؟ رزق معنویه. بله رزق معنوی. همسایه و همنشین یه فردی شدم که نگاه به صورتش میکنم من یاد خدا میفتم. خب این چه رزقیه؟ چقدر هر چی نگاه میکنم. مردم زمان حضرت یوسف که قحطی بود گرسنه بودن میامدن دم در قصر میشستن حضرت یوسف رو تماشا میکردن. این مولانا اینو نقل میکنه. بعد میگه مردم سیر میشدن وقتی نگاه میکردن، اینقدر نگاه میکردن سیر میشدن. خب حالا ممکنه من شما بخندیم ولی اون سیر میشده. معنن معنویه دیگه. این رزق رزق معنویست. در قرآن داریم رزق حلال و رزق حرام. خب این رزق حلال و حرام هم اینه که بنده
ارتزاقی که میکنم از طریق قش، خیانت، از طریق کلاهبرداری، از طریق طرق مختلف، مال حلال دیگه، مال حرام، حالا مال حرام که بیاد تو زندگی من، یک تقسیم بندی و کلو مما رزقکم الله حلالا طیبا و اتقوا الله الذی انتم بهی مؤمنون. از رزق حلال شما عرض کنم که نوش جان بکنید و نتیجه این حلال هم این استش که شما آدم پاکی خواهید بود و اتقوا الله الذی انتم بهی مؤمنون. چهارم رزق طیب، متوجه هستین؟ رزق طیب یعنی حلال با طیب فرق میکنه. ببین الان بنده زحمت میکشم و پولی که به دست میارم کاملا حلال، حلاله، زحمت کشیدم، کارگری کردم، یه پولی گرفتم، اما این پول رو میرم مثلا گوشت خوک میخرم، اون گوشت خوک رو میگه طیب نیست، حلال حرام اونجا مثلا اون طیب نیست. توجه فرمودید؟ طیب، کلو من طیبات، یا این طیب یک امر خباثت باطنی، یه خباثت باطنی قرآن در گوشت خوک میبینه. کلو من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیه، طغیان نکنید، فیحل علیکم غضبی، غضب من بر شما مسلط میشود، و من یحلل علیه غضبی فقط هوا. اگر کسی غضب، غضب خدا نیست که خدا یه موجود خشمناک اون بالا میگه من پدرشو در میارم، نه، غضب یعنی رئاکشن و رئاکسیون عالم که ریجکت میکنه بر من و من ساقط میشم و سقوط میکنم، فقط هوا. هفتم رزق بی حساب. رزق بی حساب میدونی یعنی چه؟ رزق بی حساب ها؟ آها، رزق معلوم کریمو نگفتم، معذرت میخوام. رزق معلوم، رزق معلوم، شش پنجم رزق معلوم. در قرآن یک بحثی هست به نام رزق معلوم. این رزق معلوم مال مخلصینه، ما نمیفهمیم. یعنی خداوند میگه من برای این مخلصین یه رزق معلومی قرار دادم. حالا از نظر ما نمیبینیم این رزق معلوم رسیدنیه دیگه، یافتنیست، بافتنی نیست، کشفیست، کشکی نیست، بعد ما برسیم. این رزق، رزق معلوم. و رزق کریم، فالذین آمنوا و عملوا الصالحات لهم مغفرة و رزق کریم. رزق کریم یعنی چی؟ یعنی رزقی که بالاترین رزق هاست و رزقی که دوام داره. تو مگو ما را بدان شهبار نیست، با کریمان کارها دشوار نیست. حالا این هفتمین هم گوش کنید، رزق بی حساب. رزق بی حساب یعنی چی؟ یه معناش اینه که میگن آقا شما به یکی میگی من بهت محبت میکنم، مثلا خداوند میگه به پدر و مادر خودتون احسان کن، به مادرتون میفرمایید که مادر من در برابر تو سجده میکنم. سجده در برابر مادر چه اشکال نداره، در برابر انسان هستم، سجده عبودیت نه، حرمت. مادر من در برابر تو سجده میکنم و من به تو محبت بی حساب دارم، یعنی یه روز، دو روز، سه روز، چهار روز، پنج روز، شش روز نیست، الی ابد. ما لا یتناهی، اصلا لا یتناهی، اینو میگم بی حساب یعنی لا یتناهی. خب یه معنای بی حساب اینه، توجه فرمودید؟ اما یه معنای بی حساب میدونی چیه؟ معنای بی حساب اینه که من الان به یه کسی چیزی میدم، مثلا اینجا زحمت، یه نفر این میاد منزل من تمیز میکنه، من بهش 20 دلار میدم، مثلا 100 دلار بهش میدم، اینجا من به چیزی دادم روی حساب، حساب کتاب دیگه، کار کرده. اما یه کسی بیکار من بهش میدم، اصلا کاری نکرده، میشه بی حساب. خدا من رزق بی حسابم میده، توجه فرمودید؟ رزق بی حساب یعنی آدم نمیدونه چطوری شد این رزقو داد، اینو میگن بی حساب. نگاه کنید، عرض میکنم که زین للذین کفروا الحیات الدنیا، زینت داده شده برای کسایی که کافرن حیات دنیا، و یسخرون من الذین آمنوا، اینا مسخره میکنن مؤمنین رو، و الذین تقوا فوقهم یوم القیامه، اون کسانی که تقوا دارن اینها خداوند فوق اونها هستن در روز قیامت. اما والله یرزق من یشاء بغیر حساب. توجه کنید این نکته رو من بگم الان، اینا رزق بی حساب میگیره، یعنی مولانا هم همینو میگه، میگه تمام لطف خدا رو دو جور کردن، یک لطف جلی، یک لطف چی؟ خفی. لطف جلی اینه که همچون که گفتم کارگر میاد خونه من کار میکنه، میگم دستتون درد نکنه چقدر کار کردی؟ میگه 10 ساعت. میگه ساعتی 15 دلار، میگم بفهم این 150 دلار مال شما، اینو میگن لطف جلی. اما لطف خفی، تو خیابون میرم یک کیلو میبینم 200 دلار بهش میدم، این لطف خفیه. میگه برای چی دادی؟ میگه همینطور خوشم اومد بهت بدم، این لطف خفیه. خداوند میگن لطف خفی داره، لطف جلی داره، به عده‌ای میده، نمیدونن چه علت چیه، اصلا برای چی انقدر من دوست داره، این لطف خفی هست.
بعد مولانا میگه تمام الطاف خدا خفیست، برای که شما اصلا لیاقت ندارید. مگه شما کاری کردی برای خدا که به چیزی بده؟ هر آن چه که میکنی از یونیورس داری میگیری. همون کاری هم که تو اگه بنده مثلا یه روزه گرفتم، خب خداوند استعداد داده، توفیق داده، اختیار داده، توانشو داده، خب همش مال اونه دیگه، ما غیر از اون که دیگه چیزی نیست. پس تمام الطاف خدا خفیست. اما نگاه کنیم به این شعر عربی، کم عاقلن عاقلن، چه بسیار آدم های عاقل نقشه کشیدن، بیزینس شرکت زدن اینا، اما اعید مذاهب و اما به جایی نرسیدن. و جاهلن جاهلن، چه بسیار جاهلایی که از اون وره نمیدونم مزقون چایی بلند شدن اومدن، مثلا دارم میگم درس هم نخونده بودن. و جاهلن جاهلن تلقاه و مرزوقا، چقدر رزق بهشون رسید. او بیا ببین خیابون فرشته یک خونه بزرگ ساخته، و نه اینکه حالا بگم اینایی که بردن و اینا، نه این واقعا آقا توی بازار چقدر پیشرفت کرد. هاذا الذی ترک الاوهام حائره، این چیزی است که عقل آدمو دچار حیرت میشه. و سیر العالم النهریر زندیقا، چه بسا آدمای عالمی و عالم برجسته رو کافر کرده که آقا این چیه، یعنی چه خدا داده این میگه رزق بی حساب، این چجوریه؟ این رو دلائل مختلف داره، بعد یه سخنرانی شب راجبش بکنم. اما یه دلیلش رو میگم که از امام صادق سوال میکنم. امام صادق سوال میفرمایند که خدا گاهی با آدمایی که اصلا هیچ لیاقت هم ندارن میده، برای اینکه اون تکبر رو در و خودخواهی و خودشیفتگی رو در انسانهایی که بریده از خدا هستن بشکند، که اعتماد به خودتون نکنید، توکل به خودتون نکنید، و نگید که من میتونم این کار رو انجام بدم. من نگید، من خدا به یه شخصی هم تو بی حساب دادم. نگاه کن، پس هستی لایه های پنهانی دارد که از اون لایه های پنهان من کمک کردم. توجه فرمودید چطور شد یا نه؟ یعنی من تکبر دارم، رو تکبرم میگم من به این مقصدم میرسم، خداوند میخواد به من نشون بده اینطور نیست. و در داستان پادشاه و کنیزک، وقتی که پادشاه رفت عاشق اون کنیزک شد، در مولانا میگه کنیزک رو آورد توی قصر، عاشق کنیزک شده بود، بعد دید کنیزک مریضه، همه ی طبیبان رو جمع کرد و گفت شما رو به خدا هر چی بخواید بهتون میدم این کنیزک رو خوب کنین. اونها هم گفتن 100% قربان، مطمئن باشید این کنیزک رو عروس خانم برای درست میکنیم، هیچ مشکلی نداشته باشه. بعد مولانا میگه که کنیزک، عرض میکنم خدمتون که اومدن بهش مسهل دادن، مسهل بخوره که این خوب بشه، مسهل را رو میبست، برعکس میدادن، یعنی هرچی میدادن برعکس. چرا اینطوری شد؟ میگه گر خدا خواهد نگفتن از بتر، پس خدا بنمودشان عجز بشر. چون انشالله نگفتن اینها، خدا عجزشو به اونها چکار کرد؟ نشون داد. ترک استثناء مرادم قسوتی است. من که میگم اینا انشالله نگفتن، نه اینکه یعنی باید بگن انشالله، نه، اینا قلبشون قصی بود، توکل به اون مبدع نکردن. ترک استثناء مرادم قسوتی است، نه همین گفتن که عارض حالتی است، نه اینکه همین گفتن باشه. ای بسا ناورد استثناء به گفت، که کسی که استثناء یعنی انشالله، انشالله رو نمیگه، جان او با جان استثناست چی؟ جفت.